Hello, hi. How are you? Hmm. How much? See what baby. Thank you. Thank you. وای نگاه اونجا. خیلی خوشه. بهتون نمی‌دن مثلا آره اینا همه جای عکسه. اینجا رو باید دامن می‌کشیدم. آره. اینا کلی چیه؟ چه قشنگه. بلیط تو اینجا تحویل. بیا بریم. این ور دیگه این ور تمپله. ساریکا. Thank you. از اینجا برو اینجا. خوبه. اینجا. سکندی بیا.
پر از کافه و جای قشنگ، یه سکوت عجیب غریبی، یعنی صدای این بامبا نیاد یه سکوت خیلی خوبی داره. این یکی خیلی اومده نزدیک. آره
کار میکنی؟ بهش کار نمیکنه بنویسم ماجی گذاشتم اینجا چیزا خونه زنبور مازب خونه چیه؟ زنبور